ستون باز که نشستی پای پرن و رول و گل و هدفات چی شد با من هدفی میذارم بهش نمیرسم، اصلا نمیدونم چی میخوام. ولمون کن، شروع نکن، بذار حداقل اشغالمونو بکنیم. خب تو اصلا اصول هدف گذاری رو نمیدونی که نمیدونی چی میخوای، واسه همین بهشون نمیرسی. عشقشو داری عالیه، علمشو نه. بنواز استاد. هدف گذاری 6 تا اصل مهم داره. 1. وضوح اهداف با نوشتن. یعنی هرچی مشخص‌تر و واضح‌تر اون چیزی که می‌خوای رو تصور کنی و با جزئیات بیشتری بدونی چی می‌خوای، ذهن و بدنت راحت‌تر در حالت اکشن یا اقدام قرار می‌گیرن که انجامش بدن. افکار تو ذهنت شلوغ پلوغ و شلختن. کاری که باید بکنی اینه که بشینی توی اتاق ساکت چند ساعت با کاغذ و قلم تنها باشی و قشنگ بنویسی، بفهمی چی می‌خوای. خب بعدش 2. مشخص کردن دقیق اقدامات. قدم بعدی اینه که دقیقاً مشخص کنی چه اقداماتی باید انجام بدی تا به اون اهدافت برسی. مثلا دقیقاً 5 جلسه باشگاه در هفته یا دقیقاً 20 لغت در روز و بهش پایبند بمونی. این خیلی موثره برای من. بعدی چیه؟ 3. درجه سختی هدفت. هدفی که انتخاب میکنی نباید جوری باشه که رسیدن بهش برات آسون باشه. باید چالش برانگیز باشه، کمی مضطربت کنه، حتی تو شکست بخوری و ادامه بدی. این موضوع بخشایی از مغزتو درگیر میکنه که توی رسیدن به اون هدف کمکت میکنن. پس هدفاتو آسون انتخاب نکن. چقدر خفن. این خیلی باحال بود. واقعا راست میگی. 4. اولویت بندی. هرچی تعداد هدفات بیشتر باشه، احتمال رسیدن بهشون کمتره. اگه دنبال چند تا خرگوش بدویی به هیچ کدوم نمیرسی و نمیتونی بگیریشون. پس اینجا یکم فداکاری لازمه واسه اینکه بچسبی به اون مهمترین هدف و تمرکزتو فقط بذاری رو همون. پشمام. پس واسه همینه وقتی چند تا چیز میخوام همزمان که دارم هر کدومو انجام میدم، دارم به اون یکی فکر میکنم. مغزم خسته میشه دیگه، نمیرم دنبالشون، رها میکنم. 5. مدت زمان. بازه‌های 12 هفته‌ای یا 3 ماهه رو برای رسیدن به اون هدف و یا بررسیشون انتخاب کن. ددلاین ها قوی‌تر از چیزی هستن که فکر میکنی، باعث میشن فسترس نکنی. عالی. و 6. اهداف باید قابل سنجش باشن. مغز راحت‌تر میچسبه به روال و هدفی که بتونه بشمره و ببینه داره توش پیشرفت میکنه. مثلا وزن تو رو ترازو میبینی و راحت‌تر به اون هدف میچسبی، ولی یه چیزی مثل سالم بودن قابل شمردن نیست. در این موارد باید فعالیتی که منجر به رسیدن به اون هدف میشه رو بشمری. مثلا تعداد وعده‌های غذایی سالمه، تعداد باری که میری باشگاه، تعداد روزی که سیگار نمیکشی. یادت باشه که حتما اونا رو بشمری، اون فعالیت رو بشمری. یا خدا حالا چجوری برنامه‌ریزی کنم؟ ببین تو ریل بعدی اصول برنامه‌ریزی و اقدامات و روشاشو میگم. پس پیجو فالو کن، اینم بفرست واسه دوستات که ریلای بعدی خیلی خفن و کاربردیه. حل عمرن نذارم این موضوع رو از دست بده رفیقم. کلمه مغز رو هم کامنت کن تا بخش‌های مختلف مغز رو که در تصمیم گیری و احساسات و رسیدن به هدف‌ها خیلی موثرن و برات دایرکت کنم. ببین تو جیبته. دمت گرم.